حکومت هریما کردستان هر زول سال 2015 اف نوسینگه ها چه کرده بو هنده که همه او تاوانت که هاتی انجام دان بین بلگه کرن و بین ارشیف کرن و بین هلگتم شوازه که نف دولتی و استاندارد نف دولتی بو هنده و روژه که بین بکار اینان لدادگاه که تایبتمند بو او کسی که دست هبیت و جینوساید دا بین سزادان و دادگاهی کرن ما حول جدیت هاوشته و که حکومت هریما کردستان پروژه اسمه حاضر کرده گشت پارلمان کردستان و هاوکار انتقال کیما یونیتات لچارچوه او بریارت که انجمن آسایش نف دولتی دای و ام پیداگیریت که این کتویا برنامه یونیتات سر بخیتن و هاوکار بن ام طرف خوبه هرچی پیویز بیتن بو هنده که کیما یونیتات تا ارکی خدای سر کفتی بیتن دید بردوام بین و لهمان که داد شولکا پیگ وشکه انتگه حکومت فدرال بو هنده که وکرا یاسایه که در دخین بو دامزراندنا دادگاه که تایبتمند حقیقت اوه تاوانه که زورا مازنه و پیوستی پنده هی که همه لایک هم خوجی هم عراقی هم نف دولتی هم دوستت ما لهاو پیمانیا نف دولتی دجی شر داعش تشگیریا به پروسه کن